سلام دوستان، اومدیم یه پارک سلطنتی. این پارک بوشی پارک بهش میگن. یه پارکی حدوداً 4000 سال عمر داره. پارک رویال فامیلی است، شاهنشاهی. حدوداً 400 تا آهو اینجا داره. بعدش الان برای ایموم آزاد کردن. قبلا خانواده‌های سلطنتی اینجا زندگی می‌کردن. برای قصر برای اونا بود، پارک برای اونا بود، یه باغ بود. و گوزنی که اینجا بود، گوزنا که بودن الان هم هستن حدوداً 400 تا. گوزن‌ها را همینطور آزاد گذاشته بودن که هنری 8 که بود، شاه انگلستان، اون اینجا گوزن‌ها رو شکار میکرد و لذت میکرد. الان هم به خاطر همین این گوزن‌ها رو اینجا آزاد گذاشتن، اینجا میچرونن و زندگی میکنن. الان میرم جلوتر به شما هم نشون میدم. خیلی ممنون که ساپورت میکنید و کانال خودتان نگاه میکنید. ممنون. بله، یه پارک خیلی بزرگی، حدوداً 450 هکتار هستش، یعنی 1.5 کیلومتر عرض و طولش. بعد این آهوها من نمیدونم فعلا کجا، حالا میرم دنبالشون ببینم کدام ور هستن پیداش کنم. خیلی پارک بزرگی، یعنی در عرض یک روز تمام کردن خیلی سخته. یکی از رودخانه ها، یک کوچک این ساید توی پارک. یه دریاچه نسبتاً کوچک، وسطش یه مجسمه شاهزاده دارن تعمیرش میکنن و بغلش گازهای خوب و قشنگ دارن میچرن. اوی اوی، نه بابا نترسید، نترسید، داریم رد میشیم. اینجا ماشین ها رو پارک میکنن. خیلی خیلی منطقه بزرگیه. دادشو پیدا کردیم. چندن؟ 2 تا 3 تا. ستایری سفید چقدر زیبا. Beautiful. اون بر خیلیه. چقدر زیباست. اوی، جا خیلیه. یکی هم پشت درخت قایم شده. ترسید.
سگه اومد اون ترسی. از موقع سگه مزاحم اینا هستن. نهاده کردم به مردم، از مردم به اون صورت نمیترسن. تو ریچموند پارک هستن، اونا فاصله میگیرن، اینا فرق میکنه بزن. کاملا حیات وحش. این یه دونه تنها وایستاد اینجا. نترسیا. خب معمولا باید 50 متر از اینا باید فاصله داشته باشی، ولی از اینجا مردم رد میشن، اینا هم میرن، هر طرف هم میرن. اینجا کاملا حیات وحشی، یه حالت جنگلی داره که مردم از اینجا رد میشن. حالا من زیاد نزدیک نمیرم. دریاسی تقریبا یه ذره بزرگتر از اون یکی. کنارش قشنگ برای دوچرخه، برای اسب سواری. البته اسب سواری یه جای مخصوصی داره، از اینجا رد نمیشن اونا. اینجا برای دوچرخه سواری و پیاده نوردی ایناست. همینطور پرندگان هستن اینجا میچرن. چقدر زیبا هستن، چقدر زیبا هستن. طبیعت یه چیز دیگه است. خیلی زیباست. تو دریاچه انواع و اقسام اردک ها هستن، پرندگان هستن. سی برد بهشون میگن، اون سفیده که هست سی برد بهشون میگن. اگه بتونم یه ذره برم جلوتر، اونا میگن سی برد، پرندگان دریایی. اینطوری یه پرنده هست، همین که ما تقریبا میگفتن حواسیل، حالا ترکیش میشه حاج لیلک. اینم مثل حواسیل، خیلی کمیاب اینا. اینجا تنها همینطوری وامیستن، زیاد جمع نمیشن. اینا خیلی تکه، خیلی کمن، به اون صورت زیاد نیست از اینا. من هیچ وقتم ندیدم که اینا چیزی بخورن، همیشه روزن اینا. تنها وامیستن یه کناری، اینجا زندگی میکنن. آقایی میخواد ماهیگیری بکنه اینجا از این رودخانه. یه پل کوچک از بالای رودخانه رشیم بریم اونور ببینیم چه خبر. تنهاست. اینور رودخانه خیلی بزرگه. این آقای هنری هشت اینا را، این شاهنشاه اینا را میخورد، لذت میکرد. خیلی بزرگه این. آقا دور نرو که من یه ذره نزدیکتر میام. چقدر زیباست، چقدر شاخهای بزرگی داره. آقاش خیلی قشنگه. بیوتیفول. نرو دیگه. تنهاستین. از یه چیز نگران، ناراحت. واقعا خیلی قشنگه. آخ. چه شاخهای زیبایی داره. گازس.
این منطقه ها چراگاه آهوها هست که شب و روز اینجا زندگی میکنن تنهایی دقیقت لذت میکنن. همینطوری جنگل اصلا نخورده. اینم جاده وسط جنگل، یعنی از پارک که ماشینا با کیلومتر 10 بیشتر نباید راه برن، که موقع آهوها، اسب و سگ و اینا که میان یه موقع خطری نباشه برای اینا. الان میبینید ماشین چقدر یواش داره حرکت میکنه، چقدر منظم درختکاری کردن، ردیف تا چشت بخوره درخت تو یه ردیف. اسب سواری یه آقا خانومه، 2 تا خانوم هم مثل اینجا منطقه کاملا حفاظت شده است. یه دونه از آهوها اونجا تنهایی داره میچرونه. اینجا نرده کشیدن، کاملا حفاظت شده است. اینم کافی شاپشه. هوا داره تاریک میشه. اینجا ساعت 4 دیگه همومه، باید تو بری تو بیرون. من درارم میبند. بارونی هم شاید باشه، بارون هم بیاد. فعلا که نیست. ما یواش یواش بریم بیرون و ببینیم چه به گیرمون میاد بیشتر از این خانوم هم تنها پیر یواش یواش داره میاد. یه درخت خیلی تنومند که از اینا بیشتر هست، دوره بر اینا اینطوری حفاظتی کردن. درخت خیلی بزرگ. بعدش بهتر شد، آفتاب در اومد حالا. نه پول، رودخانه، اردک ها. یه دونه ماهی اینجا مرده. خب رسیدیم به پول تمز ریور. این رودخانه که نزدیک پارک، از پارک اومدیم بیرون، اینم نزدیک پارک. اینجا هم پل هستش، اینم رودخانه. کشتی ها اینا که میخوام برم از کنار همین رودخانه به طرف ایستگاه. حالا ببینیم چه پیش میاد. همین جلوها از کنار رودخانه قدم میزنیم، هوا یواش یواش تاریک میشه. اینجا هم پیاده‌روی، چون صبح و دیروز و بارون باریده زیاد خوب نیست. اینجا هم اصلا از رودخانه آب زده بیرون، اینجا رو نمیشه. حالا باید بریم بالا. فعلا داریم قدم میزنیم کنار رودخانه. بهش میکنم 10-15 دقیقه مونده تا برسیم اون یکی پل که اونجا قطار رو بگیریم ما بریم خونه دیگه، دیر شده. خب نزدیک استیشن شدیم. این کشتی ها هم که میبینید تو رودخانه لنگر انداختن، توی اینا زندگی میکنن یک عده مردم. اینم پل
تقریبا 5-6 دقیقه اونجا هستیم. نه ما اردک ها دارن شنا میکنن مثل همیشه. خب دوستان خیلی ممنون که لحظاتی با من بودید. امیدوارم که لذت برده باشید. تا دیدار بعدی شاد و خرم سلامت.